سلام به شما دوست عزیز. در این ویدیو قصد داریم پایتون رو به طور کامل دانلود و روی سیستممون نصب کنیم. اگر شما هم میخواید بدونید که پایتون چگونه دانلود و نصب میشه، پس تا آخر این ویدیو با ما همراه باش. تکینو. یاد بگیر، بساز، درآمد داشته باش. مرورگر را باز میکنیم. می نویسیم پایتون. وارد سایت رسمی python.org میشیم. از بخش دانلود آخرین نسخه پایتون رو دانلود میکنیم. صبر میکنیم تا فایل کاملا دانلود بشه. فایل پایتون الان دانلود شده و ما کافیست اونو از پوشه ورودی دانلودها روی سیستممون نصب کنیم. اکنون پایتون روی سیستممون نصب شده و برای اینکه مطمئن بشیم که درست نصب شده و آیا سیستممون اونو شناخته یا نه، من cmd رو باز میکنم و می نویسم پایتون و انتر رو میزنم. همونطور که میبینین پایتون به طور کامل روی سیستممون نصب شده و سیستم اونو شناسایی کرد. خب دوست عزیزم، امیدوارم این آموزش مفید واقع شده باشه. لطفاً کانالتون رو سابسکرایب کنید. اون زنگوله رو هم بزنید. لایک و کامنت یادتون نره. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدارتون.